جوزی در کتاب الموضوعات در جلد اول با تحقیق عبدالرحمن محمد عثمان چاپ عربستان سعودی المملکت العربیت سعودیه المدینه المنوره المکتبت السلفیه، ایشون در صفحه 327 وقتی میاد روایتی رو نقل میکنه که آقایان دیگه روش خیلی مانور میدن که میگه من پیغمبر میفرماید در معراج بودم دیدم اونجا نوشته شده لا اله الا الله محمد رسول الله ابوبکر الصدیق عمر فاروق. ایشون میگه هازا حدیث لا یسه، این روایت حدیثی نیست که صحیح باشد. برای شما عرض کنم والمتهم به عمر ابن اسماعیل، راوی این روایت که عمر ابن اسماعیله، ایشون اینه جعل کرده. یحیی ابن معین گفته این آقا کذابه، دجاله، دجال سوء خبیث، نه تنها دجال عادیه بلکه دجال زشت و خبیثه. خب بفرمایید چیکار میخواد بکنید؟ آقای ابن حبان در کتاب المجروحین جلد دوم صفحه 96 که میگه پیغمبر فرمود در بهش هر درختی که هست در ورقش نوشته لا اله الا الله محمد رسول الله ابوبکر الصدیق عمر فاروق عثمان ذوالنورین، عثمان هم اضافه کرده. ایشون میگه هازان حدیثان باطلان موضوعان لا شک کفی، این دو حدیث هم باطله هم جعلی بدون شک. خب ما ببینید تمام اینها رو ما ملاج قرار بدیم، یعنی مشخصه. ببینید اینها آمدن این مطالب رو یا زمان بنی امیه یا بنی العباس جعل کردن در برابر فضائل امیرالمؤمنین سلام الله علیه. خب اگر واقعا من بارها اینو گفتم در بحث هم گفتم هیچ جوابیم تا به حال نشنیدم، آقا اگر این روایت هایی که آقای بخاری مسلم دیگران در فضیلت خلیفه اول دوم سوم آورده، چرا در زمان خود این خلفا این روایت بحث نشد؟ چرا در سقیفه که اینها مهاجرین انصار سر کله هم دیگر میزدند و اقتلوا سعدا فانه منافق، سعد ابن عباده منافق داره فتنه گری میکنه، حباب المنذر رو میزنن دماغش رو میشکنن، خب یکی از این روایت ها رو که در فضیلت آقای ابوبکر میگفتن همه ساکت میشدن دیگه، چرا نگفتن؟ اون وقتی که آقای ابوبکر میخواد جناب عمر رو عنوان خلیفه معین کنه این همه اعتراض کردن، گفتن که تو داری کسی را بر ما مسلط میکنی که خشن هست، چی هست، چی هست، چی هست، فما تقول لربک اذا لاقیت، آقا جواب خدا را چی میخوای بدی؟ خب آقا یکی از این روایت هایی که هست بابا پیغمبر فرمود عمر فاروق این امتی، شما این اعتراض دارید؟ شما اون وقتی که آمدن عثمان را بکشن، خب عثمان بگو پیغمبر اکرم فرمود در تمام درخت های بهش در برگهاش نوشته ابوبکر صدیق عمر فاروق عثمان ذوالنورین. خب یکی از اینا رو نقل میکرد، اینا هم صحابه بودن، یه یهودی نبودن، برای نصارا نبودن، اینها دیگه کسانی که اقتلو نعسلا فقط کفر رو حضرت زهرا و حضرت خدیجه و برای شما سلمان ابازر نگفت، خودی هاشون گفتن دیگه. احسنت، بله ما بارها و بارها دیدیم از خود مثلا همین از جناب عایشه که کوچکترین چیزی هر وقت هست نقل میکنه و چقدر بهش مباهات میکنه، پس چرا اصلا خبری از این مطالب نیست؟ ببینید اینها برای شما عرض کنم یک سری دقت کنیم، ما این احادیثی که به تعبیر خود ابن تیمیه در زمان بنی امیه و بنی العباس جعل شده اینها را نیاییم برای شما عرض کنم مطرح کنیم. شما ببینید امیرالمؤمنین در کتب شیعه در کتب اهل سنت مثلا بخش عظیمی از فضائل امیرالمؤمنین خلافت امیرالمؤمنین از زبان خود حضرت امیرالمؤمنینه. بله ما یک بحث قبلا داشتیم امامت علی از زبان علی، ما تمام روایاتی که در کتب شیعه و سنی از زبان حضرت امیر بود. خب آقا شما یه دونه روایت هم بیارید از قول آقای ابوبکر، از قول آقای عمر، عثمان که پیغمبر گفته خلیفه بعد از من شما هستید، عکسش داریم،
در آخر عمر آقای ابوبکر ای کاش از پیغمبر سوال میکردم خلیفه بعد از شما کیه؟ آیا انصار میتونن خلیفه بشن یا نه؟ خب بابات خوب، ننت خوب، شما برای شما از کنم 3 سال اندی خلافت کردی، این همه در این جنگ رده مسلمان و غیر مسلمان کشی، تازه موقع از دنیا رفتن، ای کاش من از پیغمبر سوال میکردم که خلیفه بعد از شما چیه؟ لا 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 خود ببینید خلیفه دوم در آخر عمرش چه تعابیری دارد. و ابن عباس میگه من دارم گریم و ناراحتیم به خاطر تو و رفیقت علی ابن ابی طالبه. خب ببینید نه تنها از این ور ندارن، از اون ور هست. آیا اینها دلیل نیست ما این مقدار توجه کنیم؟ به تعبیر مقام معظم رهبری حفظه الله، ما نمیخوام بگیم آقا بیایید شما مذهبتون رو تغییر بدید، کارخانه شیعه سازی درست نکردیم،